رزیدنت ایول، دیویل می کرای، استریت فایتر، دراگونز داگما، اونیموشا، مگامن و خیلی از بازی‌های کوچیک و بزرگ دیگه. شاید کمتر کمپانی مثل کپکام با این تعداد از آی‌پی موفق در حال حاضر وجود داشته باشه. کمپانی که یکی از قدیمی‌ترین های صنعت ویدیو گیمه. کپکام بعد از منتشر کردن ریمیک‌های موفق از بازی‌های بزرگ گذشته‌اش، حالا به دنبال احیای عنوان‌های فراموش شده‌شه. آی‌پی‌هایی مثل اونیموشا، اوکامی و شاید حتی داینو کرایسیس. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با ویدیویی درباره بازی‌های بعدی شرکت کپکام. کپکام یکی از بهترین نمایش‌ها رو در مراسم دی گیم اواردز 2024 داشت و با نمایش دو بازی جدید از آی‌پی‌های قدیمیش همه رو غافلگیر کرد. یکی از این نمایش‌ها مربوط به شماره جدید فرانچایز اونیموشا میشد. تقریباً 20 سال از آخرین بازی اونیموشا میگذره. البته بعد از انتشار بازی اونیموشای 3 با بازی ژان رنو، یعنی بازیگر فرانسوی معروف، گفته میشد که سری تموم شده. اما چند سال بعد با داون آف دریمز یه شروع دوباره داشتیم. حالا تو مراسم دی گیم اواردز 2024 تریلری از بازی جدید اونیموشا به نام اونیموشا وی آف د سورد یا راه شمشیر نشون دادن و تاریخ تقریبی انتشارش هم اعلام کردن، یعنی سال 2026 و ظاهرا قرار بازی برای همه پلتفرم ها منتشر بشه. اگه با این سری آشنا نیستین شاید براتون جالب باشه که بدونین شماره های اول این بازی خیلی شبیه بازی های ژانر سروایوال هورر یا وحشت و بقاست، فقط به جای تفنگ و شاتگان و زامبی پر از شمشیر سامورایی و شیاطین. حتی دوربین بازی هم به نوعی مثل شماره های کلاسیک رزیدنت ایول ثابت یا نما به نماست. بیشتر داستان بازی تو ژاپن فئودالی اتفاق میفته و شما یه سامورایی هستین که باید روح دشمناتون رو جمع کنین تا قوی‌تر بشین و بتونین با هیولاهایی که از دنیای زیرین سر برآوردن مبارزه کنین. بازی‌های اونیموشا بازی‌های جریان سازی هستند که روی ساخت بازی‌هایی مثل گاد آف وار تاثیرگذار بودند. I wanted to make a quick video and talk about it. Onimusha from Capcom is a huge inspiration. I remember looking at it and going, let's do this kind of game but with Greek mythology instead of Japanese mythology. گفته نشده که بازی جدید اونیموشا قراره چه مسیری رو پیش بگیره، اینکه میخواد به ریشه های وحشت و بقای خودش مثل رزیدنت ایول وفادار بمونه یا بره به سمت سبک سولز که این روزا خیلی طرفدار داره. با توجه به تریلری که از بازی منتشر شد، مبارزات تن به تن نقش خیلی بزرگی تو بازی داره و جمع‌آوری روح‌ها هنوزم جزئی از چرخه گیم پلی بازیه. پس بازی قرار نیست طرفدارای شماره‌های قبلیشو ناامید کنه. هنوز تایید رسمی نشده، ولی تو سایت رسمی بازی روی سیستم ایسن خیلی تاکید شده. این سیستم یه نوع جاخالی دادن و در ادامه ضد حمله است و اگه درست انجامش بدین آسیب زیادی به دشمن میزنه و اونو از پا در میاره. 5 نوع سیستم ایسن در بازی‌های اونیموشا دیده میشه. با توجه به این اطلاعات این احتمال خیلی زیاده که این سیستم تو شماره بعدی اونیموشا هم وجود داشته باشه. تو تریلر بازی دستکش اونی رو هم دیدیم. دستکش اونی یه سلاح خیلی قویه که به اونایی داده میشه که برای اونی‌ها میجنگن. اونی هم یه نژاد از موجودات خیلی قدیمی هستن که از زمانهای خیلی دور وجود داشتن. اونا یه جنگ بزرگ با گماها یا همون موجودات شیطانی دنیای زیرین داشتن و وقتی اون جنگ رو باختن خیلیاشون کشته شدن و بقیه‌شون هم پخش و پلا. اولین نفری که این دستکش رو از اونی‌ها گرفت سامانوسکه آکچی بود. این دستکش قابلیت جمع کردن ارواح رو داره. تو بازی‌های قبلی شخصیت اصلی بعد از جمع کردن تعداد مشخصی روح میتونست به حالت قدرتمند اونیموشا برسه. تو تریلر هم میبینیم که شخصیت اصلی داره روح جمع میکنه. پس ممکنه که این قابلیت تو وی آف د سورد هم وجود داشته باشه. تو تریلر بازی جدید اونیموشا خیلی از داستان بازی صحبت نشد، ولی از صفحه بازی تو استیم
بازی میتونیم کلیتش رو بفهمیم. داستان تو کیوتوی دوره ادو اتفاق میفته، جایی که همه جا پر شده از یه نوع انرژی شیطانی. دوره ادو بخشی از تاریخ دوران پیشا مدرن ژاپنه که از سال 1603 تا 1868 میلادی رو در بر میگیره. در دوره ادو سامورایی ها بالاتر از کشاورزان، صنعتگران و بازرگانان که مردم عادی به شمار می اومدن قرار گرفتن. شما نقشه یه سامورایی رو بازی میکنین که دستکش اونی رو به دست آورده. این دستکش بهش قدرت میده تا گماها رو شکست بده، موجودات وحشتناکی که از دنیای زیرین اومدن. هنوز دلیل جنگیدن این سامورایی معلوم نیست، ولی به زودی که تاریخ انتشار بازی نزدیکتر بشه بیشتر از داستان احتمالی بازی مطلع میشیم. نمایش دیگه کپکام که در واقع یه تیزر بود مربوط به شماره بعدی بازی اوکامی میشد. اوکامی یه بازی ماجراجویی فوق‌العاده زیباست که برای پلی استیشن 2 منتشر شده و داستانش در ژاپن باستان اتفاق میفته و شما توش نقش آماتراسو رو بازی میکنید که یه خدای خورشیده و به شکل یه گرگ سفید در اومده تا دنیا رو از یه نفرین بد نجات بده. یکی از چیزایی که این بازی رو خیلی خاص میکنه نقاشی‌های خیلی قشنگشه که انگار از یه کتاب قدیمی ژاپنی در اومده. بازی یه قابلیت جالب دیگه هم داره که میتونین روی صفحه نقاشی بکشید و معماها رو حل کنین و با دشمنان مبارزه. این بازی زمان خودش حسابی سر و صدا کرد و خیلی‌ها بهش امتیازهای بالایی دادن. اگه به بازی‌های ماجراجویی و هنری ژاپنی علاقه دارین حتما این بازی رو امتحان کنین. کارگردان این بازی هیدکی کامیاست. نکته جالب اینجاست که کامیا کارگردان بازی رزیدنت ایول 2 اورجینال هم هست و قرار شماره بعدی بازی اوکامی رو هم کارگردانی کنه. کامیا توانایی‌هاش رو تو کارگردانی بازی رزیدنت ایول 2 ثابت کرد و موفق شد یکی از جذاب‌ترین بازی‌های تاریخ رو بسازه. حالا که کپکام با نمایش‌های جدیدش نشون داد که علاقه داره عنوان‌های قدیمیش رو دوباره احیا کنه، خیلی‌ها منتظرن ببینن که آیا بالاخره سراغ آی پی خاک خورده‌اش یعنی داینو کرایسیس هم میره یا نه. کپکامی که هر از چندگاهی در حساب‌هاش تو شبکه‌های اجتماعی مختلف به بهانه‌های مختلف یادی از این بازی میکنه. حتی شینجی میکامی کارگردان بازی داینو کرایسیس که خالق فرانچایز رزیدنت ایول هم هست تو یکی از مصاحبه‌های اخیرش گفته که فکر میکنه که کپکام بالاخره این کارو انجام میده و ما شاهد بازسازی داینو کرایسیس هم خواهیم بود. Mikami-san directed Dino Crisis back then and a lot of fans are asking for a remake. So what's your opinion on it? Do you think it would be nice to see a return of this game? カプコンさんが作ってくれるんじゃないですかね。いやいや、そんな情報全く持ってないですよ、僕は。 با تموم این صحبت‌ها باید صبر کنیم و ببینیم این شرکت بازیسازی خوشنام چه برنامه‌هایی برای مخاطباش داره. نظر شما چیه؟ شما فکر می‌کنین کپکام میتونه فرانچایزهای قدیمیش رو دوباره احیا کنه یا نه؟ تو قسمت کامنت‌ها برامون بنویسین. فرقی نمیکنه که از طرفدارای قدیمی فرانچایز گاد آف وار باشین یا اینکه از نسخه های جدیدتر این سری به طرفدارای بازی پیوسته باشین. نقطه مشترک تمامی عنوانهای گاد آف وار انفجار خشم و روایت حماسیه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی 10 بازی که حال و هوای گاد آف وار رو دارن. شاید بیشترین شباهت رو بین بازی‌های این لیست رایگارد لجند